سلام، امروز با کمک اهورا میخوایم یه خرچنگ براتون درست کنیم. اهورا آماده ای بریم؟ آره. واسه خوراک آب میذاریم بجوشه. خرچنگ باید تو آب بجوشه. موادی که توی کپشن نوشتم با آب به جوشیده اضافه میکنیم. یه پوره سیب زمینی واسه آماده میکنیم. خرچنگ آماده است، بریم که تستش کنیم. واقعا خوشمزه است. میشه جونت. آره تو هم واقعا بخور، خیلی خوشمزه است. باشه بیا. خوشمزه است. نوش جونت.